خبرهای آخرین جهان و تاجیکستان. سلام، من مومین احمدی هستم که برنامه اخباری آزادی را به شما پیشکش میکنم. امروز 25 اوگوست است. نظر به سه گزارشی برنامه. تاجیکستان پناهجویان افغان را به طالبان سپرد. سازمان ملل از حکومت خواسته است پناهجویان را به افغانستان نراند و جان آنها را در خطر نگذارد. دهه در شهر ترسونزاده که مردان آن را ترک کردند و ساکنانش اکثرا زنها هستند. زنان میگویند شوهرانشان را سالها نمیبینند. یخلا دو تای سه تای بچه‌ش رفتگی موی سفید و ماندگی. ساکنان یک دهه در پنجکین شرکتی چینی را که به استخراج طلا مشغول است به زهرآلود کردن طبیعت اطراف متهم میکنند. دو تا فرزندم هم یک تیش کسل شوش یک تیش راه نفس هر دیشم میسلفه تابستانم حال همین سال تابستانش خیلی میسلفه نمونه. ادامه برنامه. سازمان ملل از حکومت تاجیکستان خواسته است گریزه ها را به افغانستان نراند و جان آنها را در خطر نگذارد. کمیسریت عالی سازمان ملل روز 25 اوگوست با نشر یک بیانیه گفت به کشورشان برگردانیدن افرادی که از تعقیب فرار کردند غیر قانونی بوده، جان آنها را زیر خطر میگذارد. منابع آگاه بر رادیو آزادی گفتند در یک هفته اخیر 9 شهروند افغانستان از تاجیکستان اخراج شدند. در اظهارات نهاد آمده است با وجود دخالت آنها روز 23 اوگوست 5 عضو یک خانواده از جمله 3 کودک و مادر آنها به افغانستان برگردانده شدند. بعدی به قدرت رسیدن طالبان هزاران پناهجوی افغان از ترس جان خود به تاجیکستان گریختند. فعالیت یک کارخانه چینی که در پنجکین به جستجوی طلا مشغول است خشم ساکنان محلی را به بار آورده است. ساکنان شرکت را به زهرآلود کردن محیط اطراف با استفاده از محلول‌های شیمیایی متهم می‌کنند. آنها بارها به حکومت تاجیکستان نامه نوشتند که به دادشان برسد. فرزان محمدی به این دهه رفت و عرض ساکنان را شنید. دهه خمگران شهر پنجکین تا 25 سال پیش به گفته ساکنان طبیعت زیبا و آب و هوای مصفا داشت، ولی بنیاد شدن کارخانه عظیم طلاشویی در اطراف آن این همه را زیان‌آور ساخته است. به ادعای ساکنان بعد چند سال فعالیت این کارگاه وضع سلامتی خود و اطرافیان را بد حس کردند. داروی زهرناک است در همون زواد می‌اندازد برای جدا کردن طلا. سیانید گفتگی همون سیانید خلق بسیار زیانی عالم دارد. دو تا فرزندم هم یک تیش کسل شوش یک تیش راه نفس هر دیشم میسلفه تابستانم حال همین سال تابستانش خیلی میسلفه نمونه. با نزدیکی 50 سر چاروای خورد دور پالاش که به مرد کسی نمیپرسد مردم. بحث باشندگان اینجا با شرکت 4 سال پیش شدیدتر شده است. شرکت تصمیم گرفته است که در جانب دیگری دهه در حدود بیشتر از 6 هکتار یک پالایشگاه نو بنیاد کند. ساکنان میگن این حالت وضع آنها را دشوارتر میسازد. همین سال این پالایشگاهی که حاضر شد میتر کند اقلم یک خبری ندارد که یک خبر رساند که آگاه کردن نشده کار که حاضر من اینجا میتر کنم. در تریزه افتی زمین لرزد در جمعه شخص میشیم یکم مراجعت یکم کسی به این آبان نمیگیرد. زهر آمد تا پشتید خانه من فرض کنیم اون طرفش برداشت این طرفش به آن زهر تاثیر نمیرساند می. من بین این پالایشگاه حاضر 200 متر بین قشلاق به 200 متر این همیش زهر هوا ویرون مردم همه ناسالم. مسئولان این کارگاه وعده دادند که 47 عائله این دهه را که به پالایشگاه نو نزدیک زندگی میکنند به دیگر زمین این شهر کوچانند. لایحه با تمام ساختارهای دولتی هماهنگ کرده شده است و همین لایحه ها خلاصه اکولوژی دارای خلاصه اکولوژی است. 10 عدد ماشین های آبپاشی برای کم کردن چنگ و غبار کار میکند. کارخانه مشترک زرافشان در ناحیه پنجکین و در بالای یکی از کمربندهای زرخیز جهان در آسیای مرکزی جایگیر شده است. از آخر سالهای 90 تا سال 2007 اکثریت سهمیه‌های این کارخانه به شرکت بریتانیایی کامنولث بریتیش مینرال LTD تعلق داشت. بعداً آن را شرکت چینی تولید طلایی زیجین خرید. حالا 70% سهمیه این کارخانه به چینی‌ها تعلق دارد و 30% مال تاجیکستان است. بغیر از طلا در آن فلزات گرانبهای دیگر نیز استخراج می شود.
در یک دهه اطراف این کارخانه حدود 200 عائله و قریب 1000 نفر زندگی میکنند. فرزان محمدی، رادیو آزادی، شهر پنجکند. ادامه برنامه. ساکنان دهه در شهر ترسونزاده میگویند که 80% مردانشان ترک وطن کردند و بار زندگی به دوش آنها افتاده است. شوهران برخی این زنها را طلاق دادند، ولی شوهران اکثر سالها باز در روسیه کار و زندگی میکنند. تنها در این دهه مردان سال خورده ماندند که توان رفتن به مهاجرت را ندارند. همکارم نگاره فضل‌الدین به این دهه رفت و با ساکنان آن صحبت کرد. صداقت خولова 38 сола сокини деҳаи хуррамзамини шаҳри Турсунзода аст. ӯ солҳост шавҳар надорад ва ягона духтарашро ба танҳоӣ бузург мекунад. деҳае ки ӯ зиндагӣ мекунад, аксари занҳо сарнавишти ҳамсон доранд. бархе аз шавҳарон талоқ гирифтанд, вале шавҳарони аксар солҳо боз дар муҳоҷирати меҳнатӣ ҳастанд. ман хотинқиза билан ишлайман. оиласи боре, оиласи ё қизлар, хотинқизлар. ман бо занҳое кор мекунам ки баъзеаш шавҳар доранд, бархеаш надоранд. оилаҳое ҳастанд ки дар рӯзгорашон норасоиву камбудӣ доранд. мо рафта мардикорӣ мекунем ва ман талош мекунам ки пули занҳоро сари вақт аз деҳқон гирифта диҳам. вақтига берад o'shalarga harakat qilaman ki yetishib narsalarni olib berishga. аксари занҳои деҳаи хуррамзамин дар кишзорҳои кишоварзони маҳаллӣ кори мавсимӣ пайдо карданд, бо маоши кам, вале як шуғле барои зиндагӣ. Садоқат раҳбарии ин гурӯҳи занҳоро бар дӯш дорад. миёни занҳо ва соҳибони заминҳои кишоварзӣ миёнаравӣ мекунад. хотинқизlar bilan ishlash joyi kelgan oson bo'lmagan. бо занҳо кор кардан осон нест. ҷое мешавад кор душвор мешавад. дохили об мешавем. дар гармову сармо ва зери борон кор мекунем. sovuqqa, yomg'irga, issiqqa ishlashimiz bor. зуҳра тошева зердасти садоқат аст. шавҳари ӯ солҳо боз дар русия аст. як духтар дорам. ӯро ҳам ба киштукорӣ пиёз ҷалб кардам. баробари худам кор мекунад. ҳам кори саҳро ва ҳам кори рӯзгорро ҳарду пеш мебарем. дар кишзорҳои ин деҳа аксаран занҳо машғули коранд. бештари мардони пиронсол саробонии келину набераҳояшон шуданд. яхала дутаи сетаи бачашу рафтагӣ, мӯи сафеду мондагӣ, туи зиндагӣ кардани дар кор. яъне бо раса рафтага омода инҷа кор карда намехоҳад. медонад ки инҷа кори бисёрай. инҷа як кора мекунад. як завода кор мекунад, мебе хоҳа. писари ин марди 67 сола низ ба муҳоҷират меравад. ман як бачам худам медонам ки 7 сол шуд рафт. ман гӯдакош ҳамҷа мондагӣ. садоқат ва занҳои дигари ин деҳа русияро макони ба осонӣ дарёфти кору маош медонанд. онҳо умед надоранд ки мардҳои дар муҳоҷират будаи деҳа ба ин осонӣ кори заминро дубора бар дӯшт гиранд. соли аввал нест ки занҳо дар саҳро меҳнат мекунанд. шояд 5-7 сол шуда бошад. наздик ба 50% аҳолии тоҷикистонро занҳо ташкил медиҳанд. аксари мардони тоҷик бо далели бекорӣ дар ватан барои кор ба русия мераванд. ҳудуди 1 миллион тоҷикистонӣ дар русия муҳоҷиранд ки беш аз 70% мардонанд. идомаи барнома. пас аз берун шудани ширкатҳои кишварҳои ғарбӣ аз бозори русия, мақомоти рус талош доранд ба ҷои онҳо ширкатҳои дохилиро фаъол кунанд. хабарнигори Reuters пас аз дидани корхонаи истеҳсолии автомобилҳои Лада мегӯяд вазъ он тавре нест ки мақомоти рус тасвир мекунанд. Каймарсиятто тафсилоти бештар дорад. با گذشت 6 ماه از آغاز تجاوز روسیه به خاک اوکراین، بزرگترین کارخانه تولید اتومبیل روسیه، افتاواز، برای نجاتش تلاش دارد. در ماه مارس، کارشریک فرانسوی افتاواز، شرکت رنو، روسیه را ترک کرد و باعث قطع شدن استحصال اتومبیل در این کارخانه گردید. ابتدای تابستان امسال حکومت روسیه گفت تولید ماشین در افتاواز که 42,000 کارگر دارد احیا می شود. در همین حال سرنوشت 3200 کارگر شعبه افتاواز در شهر ایژیوسک روشن نیست. ماموریت افتاواز حاضر بود است
به کارگرانی که به قطع همکاری موافقند 200,000 روبل جبران یک دفعه‌ای نپردازد. هفته گذشته الکساندر کنیازف جبران پولی گرفت و از کار در شعبه افتاواز در ایژیوسک دست کشید. برای من بهتر می بود که صرف نظر از جدول نامنظم کار و کمبود قسم‌های احتیاطی در این کارخانه می ماندم. من مخصوص برای کار در اینجا کارکرد فلزات در تولید اتومبیل را آموختم، اما حالا درک می کنم که نیاز بزرگ به دانش و مسلک من نخواهد بود. اگر کار از آغاز شود هم میزان تولید ماشین و احتیاج و متخصصان مثل پیشتر نخواهد بود. کنیازف در یک کارخانه همین شهر شغل با معاش 45,000 روبل پیدا کرده است. معاون سروزیر جمهوری ادمورتیای روسیه تاتیانا چوراکووا میگوید کارخانه مشهور تولید اسلحه کلاشنیکوف علاکه 100 کارگر افتاواز را با شغل دائمی تامین کرده است. در 6 ماه گذشته تامین شهروندان به شغل با سرعت پیشرفت کرد. این روند در تمام گوشه‌های کشورمون جریان دارد. شماره جای‌های خالی کاری افزایش یافته است. در ادمورتیا 5,000 نفر بیکار است که اکثرا در ایژیوسک به سر میبرند. در جواب به نامه ریترز درباره شماره اختصار شده ها در شعبه ایژیوسک کارخانه افتاواز معلومات نداد، ولی تاکید کرد که روز 29 آگوست در شعبه این شهر اولین اتومبیل الکتریکی روسیه به نام الارگوس راه اندازی می شود. وزارت اقتصادی روسیه هم از دادن توضیحات درباره سرنوشت کارگران ساحه ماشینسازی روسیه خودداری کرد. در 6 ماه گذشته شرکت‌های جهانی تولید اتومبیل به مانند فولکسواگن، نیسان، هیوندای، میتسوبیشی و والو کار در روسیه را متوقف نموده کارگرانشان را به رخصتی فرستادند. شماره آنها به 14,000 نفر برابر است. ادامه برنامه. در تاجیکستان سال هاست که بحث خریدن لباس های مکتبی ادامه دارد. تعدادی از والدان میگویند مکتب ها با شرکت و کارخانه های علاهیده شرطنامه دارند و لباس یگانه بسیار گران و خرید آن برای خانواده های سرفرزند میان شکن است. محمود جان رحمتزاده از کلاب گزارش تهیه کرده است. فیروزه عبداللهیوا بابت لباس مکتبی با کارخانه دوزندگی بحث دارد. او برای فرزندانش کیها لباس گرفته است. اما در مؤسسه تعلیمی رقم 36 شهر کلوب او را مجبور کرده اند که از کارخانه دوزندگی رسید آورده نشان دهد. این حالت مجبور کنی از سوی مکتب او را در دو راه مانده است. مجبورم کردم من گوداگمه خفتم بزرگ گرفتم پیشکی بازی بردمش چیورا دادمش که گفته که چی که اگر که چک نیاره طلبه را قبول نمیکنیم. معلوم می شود که مکتب ها با کارخانه دوزندگی کپرات شهر شرطنامه بسته اند. والدین وظیفه‌دار شدند که تنها از اینجا لباس مکتبی خرند. هرچند در شهرداری گفتند این کار مجبوری نیست. اما پدر و مادران میگویند که در مکتب ها از آنها رسید طلب میکنند. یکی همون دیرکتر مکتب میگه که چیز سپرافکای چی بگیریم بیارین همون چک بگیر بیار میگن. ما هم ولی گفتم که مثلا تو را حدیث این که هم پشکای همون سال گذشته شونه پوشیده هم بگیرن. بعد با تو شرایط شیدانه امی خیل نیکو مرده هاوس بگردونش بگرد که برا چک بیار برا چک بیار مناسبتی ما قطعی دیرکتر مکتب چی میشود؟ کارخانه کپرات با 52 مکتب شرطنامه بسته است. چون این قرارداد را مکتب‌های ناحیه واسه و باختر با دوزنده‌های باختر و سلطانی کبیر بستند. ولی فرق کلاب با آنها چنین است که تنها در اینجا رسید طلب کرده می شود. این حالت طی 3 سال اخیر خاصی کلاب گشته است. والدین هم شکایت می‌کنند که در صورت نبودن رسید فرزندان آنها را به مکتب راه نمی‌دهند. همه مجبور کردن نمیشه برای همه فرزند بگیر نداره شرایط نداره امکانیت نداره برای همه ما مجبور نمیکنیم اما شخصا ما هیچ کس مجبور کردن نمیتونیم. هر سال در تاجیکستان اول سپتامبر مؤسسه های تعلیمی در خود را برای خوانندگان باز میکنند. پیش از آغاز درس ها بحث لباس در منطقه های گوناگون کشور داغ می شود. ساکنان میگویند تلاش می شود از این معرکه شرکت و صاحبکاران معین فایده خوب به دست دارند. پایان برنامه. خبرهای بیشتر و نو را در صفحه های رادیوی آزادی در فیسبوک و اینستاگرام پیدا کنید و بخوانید. خدا نگهدار.